سلام دوستان، من امروز میخوام خورش آلو اسفناج درست کنم. اسفناج‌ها رو تمیز کردم، شستم. خب اینم از آلوهاش که خیس کردم که اصولا باید آلوی زرده این شکلی باشه که حالا من نداشتم، قاطی ریختم. 3 تا پیاز به اندازه پیاز زیاد درشت نیست و 1 بسته گوشت. بریم که شروع کنیم. خب پیاز که کمی سبک شد، من اومدم گوشتای قرمز بهش اضافه کردم و با هم یه چند دقیقه تفسشون میدم. آب ریختم داخلش و به این مرحله و به این شکل که رسید درشون میذارم که جوش بخوره و گوشتمون بپزه. خب توی این قسمت من سبزی رو خورد کردم به این اندازه که میبینید و یه تفتش میدم، میریزم تو قابلمه‌ای که گوشتام پخته. خب توی این مرحله من در این حد سرخ کردم، یعنی یه تفت کوچیک دیگه، سرخ نه، یه خورده آبش کشیده بشه و بعد داخل گوشتام قاطی میکنم. توی این مرحله که سبزی رو ریختم، آلوها رو اضافه میکنم. چسبیده بود. آلوها رو اضافه میکنم، خوب هم میزنم دیگه، میذارم کم کم سبزی و آلو هم بپزم چون گوشتش پخته تا دیگه جا بیفته، آبش کشیده بشه. خب اینم آماده شد. اینم از نمای کار. آلو اسفناج من این شکلی شده. نمیدونم دیگه بقیه چه جوری درست میکنن.